سلام بچه‌ها، من دوباره برگشتم که مرزهای جدیدی از محتوا و کانتنت رو براتون جابجا کنم. نمیدونم از این مسئله خبر دارین یا نه، ولی من یه دانشجوی خوابگاهیم و وقتی که توی یه اتاق با 5 نفر آدم دیگه زندگی میکنی، این یکم سخته که زمان و مکان مناسب واسه ریکورد کردن ویدیو پیدا کنی. واسه همین یه مدت نبودم و الانم که در خدمت شما هستم ساعت 8 صبح و من توی انباری خوابگاه نشستم که یکم جای کریپیه و اگه صدام اکویه دلیلش اینه که لیترلی توی یه اتاق خالی نشستم. احتمالا خودتونم خبر دارید که الان فصل جوجمانا و امتحانهای نهایی و ارائه و اینجور چیزاست و من هم احتمالا مثل شما جز اون اکثریتی هستم که 3-4 ماه پروکرستینیت کردن و الان میخوام توی 2-3 هفته جبران کنن. فکر کنم کلا 3-4 تا درس هستن که باید از اول بشینم به خودم یاد بدم، چون که سر کلاسشون خیلی درگیر زل زدن و آسمون بوده. واسه همین این هفته دارم این ویدیو رو ریکورد میکنم که هم خودم یه تعهدی داشته باشم به کارام و کارامو برم این هفته واقعا عملی‌ها رو انجام بدم، همین که شما رو با پروسه کارامون درسامون آشنا کنم و حالا چه علاقه‌مند هستید به رشته هنر، مجسمه‌سازی، هرچی یا کلا دوست دارید پروسه انجام کارامو ببینید، شما از این ویدیو مستفید بشید. اگه از قبل توی این چنل بودید خوش برگشتید و اگه جدید هستید خیلی ممنون میشم که سابسکرایب کنید به چنل. واقعا دلتون میاد من مؤدبانه درخواست کردم ازتون سابسکرایب. یکشنبه‌های این ترم برای من کلا روزهای مفیدی محسوب می‌شدن، به خاطر اینکه 2 تا از درس‌های تخصصی تقریبا مهممون توی یک شنبه بودن که درس‌های باحالی هم بودن. یکشنبه‌ها ما طراحی و نقش برجسته داریم که ازم نپرسین چرا دارم واسه یه طراحی حجم درست می‌کنم، چون هیچ ایده‌ای ندارم و خب شکایتی هم ندارم از این مسئله. البته کارهای طراحیمون هم انجام دادیم، ولی خب از اونجا که رشته‌مون مجسمه‌سازیه و استادمون گفتیم یه حجمم کار کنیم و استادمون هم گفتش که اوکی. این کاری که الان داریم درست میکنیم یه فیگوره با خمیر خشک نشو که از یکی از برده های میکلانج داریم درستش میکنیم. 100% مشخص نیست که این کارمون قراره برای آخر ترم تموم بشه یا نه و فکرم نمی کنم که تموم بشه، ولی خب قراره که تا هر جایی که پیش بره ادامه بدیم و انجامش بدیم دیگه. بعد از اینکه این کارمون رو یکم توی کارگاه پیش بردیم، رفتیم توی کارگاه خودمون، یعنی کارگاه مجسمه سازی، که یه سری مجسمه که توی کارگاه بودن رو ببینیم. یه ورژنی از همین مجسمه‌ای که ما داشتیم کار می‌کردیم هم بین این مجسمه‌ها بود که دلیل اصلی که رفتیم مثلا ببینیمشون همین بود. کلاً جای باحالی بود. یکاش بیشتر مراقب این کارا بودن و ازشون استفاده می‌کردن، ولی خب تا از قالبام تموم شدم و این خیلی عالیه، چون که الان احساس میکنم فقط 1 میلیون تایی دیگه مونده. anyway الان حاضر شدم، میخوام برم یکم خرید کنم. یکم الان فقط نگرانم چون که الان کله ظهر و دیروزم همین موقع رفتم و همه جا بسته بود. از طرفی ناهارم ندارم و میخوام برم کلانا ناهار بگیرم. من که یه کلاس آشنایی با موزم دارم که بعد از همه اینا باید برم سر کلاسم و بعد از اونم برمیگردم که ماکتامو کامل کنم مثل فرداشون فردا مبانی. دروغ چرا، خیلی از این مسئله راضیم، چون که واقعا مبانی درس مورد علاقه‌مه. امپراتوریس مقتدر روسیه بعدی که بسیاری از اندیشه‌های روشنگری رو این میاره تو روسیه. خب بذارید تعریف کنم. من رفتم میخ بگیرم و تا اونجا رفتم، مغازه هم باز بود ولی نداشتن میخ. خب از این مسئله خیلی ناراحتم، چون که توی سگ گرما یه عالمه راه رفتم تا برسم به اون مغازه. البته حالا خیلی هم یه عالمه نبود، ولی گرم بود و منم حالا این کار نداشتم، واسه همین در نظرم خیلی زیاد اومد. از طرفی رفتم بعد از اونجا رفتم که فوم بگیرم واسه ماکتم و فوم توپی میخواستم که یه سایزی پیدا کردم، فقط یه سایز داشتن که خیلی بزرگ بود.
در نتیجه باید بقیه توپم با پاپیه ماشه درست کنم که خوش شدنش 100,000 سال طول میکشه. اینجوری که وقتی من اراده میکنم عزمم و جزم میکنم که بشینم کار کنم، انگار کل جهانی اینجوریه که نه تو نمیخواد کار کنی، بشین سر جات. ولی خب من کارمو انجام میدم. من آدم مسئولیت پذیریم و باید اینا رو تموم کنم این هفته. اینم بگیم که با این همه ناهارم نخوردم و الان یه آدم گشنه بیمیخم که باید بره ماکت مبانی درست کنه. و سه‌شنبه، روزی که بالاخره مبانی داشتیم، اتودامو بردم به استادم نشون دادم و یکم با هم دیگه حرف زدیم راجع به این که چه کارایی میتونم بکنم واسه یه پروژه پایانی. یه سری اتود کوچیک زدم از این کاری که قرار بزرگش کنم، به خاطر اینکه میخواستم ببینم با متریالایی که میخوام کار کنم چجوری میتونم اون تکسچر و اون فرمی که دوست دارم رو در بیارم. و اینکه کلا چون که میخوام با گچ کار کنم، یه جوری حالت یه نقاشی نقش برجسته است این کاری که میخوام انجام بدم، که حالا بهتون نشون میدم توی ویدیوهای آینده که قرار از روز جوجمانم بذارم. و در کل آره یکم آزمون و خطا کردم امروز. بعدش هم رفتم کارگاه نقاشی، یه سری از بچه‌ها داشتن طراحی می‌کردن، کارای اونا رو دیدم و همین. که برای کار هندسمون باید یه حجم هندسی برش خورده، یه هرم برش خورده درست می‌کردیم که باید گستردش رو می‌کشیدیم و بعد برش میدادیم، به هم میچسبوندیم. امروز یکم زودتر بیدار شدم که این حجمم رو به هم بچسبونم و چسبوندم و تموم شد. یکم اشتباه بود ولی خب مهم اینه که انجامش دادم. الان رفتم سر کلاس و دوباره برای بار 4 فکر کنم برای هممون استادمون این حجمه رو توضیح داد و من بازم شک دارم که فهمیده باشم چیزی. امروز پنجشنبه است و این یعنی که هفته مفید و پروداکتیو و خیلی قویم رو به پایانه. بچه ما چهارشنبه ها اینترن درسمون بیشتر تئوری حساب می شدن. برای من درسای حوصله سربری بودن، درسایی که چهارشنبه داشتیم و واسه همین حس میکنم که چهارشنبه یه جوریه که روحمون از جسمم میمکه، میجوه و توف میکنه بیرون و زیر پشت قشنگ لگد میکنه. دلیل این که از دیروزم چیزای خیلی زیادی ندیدین همین بود که دیروز چهارشنبه بود. ولی خب پایان خوبی داشت دیروز، چون که نشستم اپیزود جدید کومانو دیدم و برای خودم پیتزا گرفت و کلا آره خوب بود. واسه همین امروز انرژی زیادی دارم. صبحم پا شدم که ادیت بزنم این ویدیویی که شما الان دارین میبینین تا یه جایی و فکر کنم قشنگ 2 ساعت پای لپتاپ نشسته بودم داشتم تو پریمیر ادیت میزدم و کرش کرد لپتاپم و کل اون 2 ساعت پرید. هیچی الان از ادیتی که با دقت و حوصله، حالا همچنان با دقت و حوصله نبود ولی خب هیچی از ادیتی که زده بودم باقی نمونده. پلن امروزم اینه که برم همون ادیت بزنم ویدیو رو و بشینم که کارهای مبانیمو انجام بدم. همچنان نمیدونم چرا واقعا کارهای خیلی زیادی دارم. خب قشنگ درسای تئوریمو فکر کنم این هفته به هیچ کدومشون نرسیدم. یه عکاسی دارم که باید بشینم عکاسی و تمام مباحث تئوریشو به خودم یاد بدم. امتحان تئوری نداریم ولی خب باید یه سری پروژه انجام بدم که هیچ کدومشو ندارم که نیاز دارم به اون دانش تئوریه. یه اندیشه دارم که 37 صفحه جزوه است و اونم باید بخونم. دیگه چی دارم؟ تئوری، آشنایی با موزه است که 3 کتاب درباره رنسانس رو باید بشینم بخونم که سبکم ولی خب بازم 3 کتابه و هیچ کدوم از اینا رو من انجام ندادم. جزوه تاریخ هنر رو هم باید کلا بشینم از اتروس تا آخر رنسانس، منریسم، اینا رو همه رو بنویسم. و نمیدونم چرا من این کار رو در طول ترم انجام نمیدم، چرا میذارم واسه آخرش. ولی خب همچنان میخوام بشینم پای کار مبانیم که فکر کنم 4 ساعت از هر روزمو دارم پاش میذارم، چون واقعا حال میده. ترجیح میدم کاری انجام بدم که فان تره. اون موقعی که باید امتحان درسای تئوری رو بدم از گفتن این حرفم خیلی پشیمون میشه. یه زبانم دارم، راستی یه زبان عمومی هم دارم که اونم یه کتاب خیلی سخت نه ولی خب یه کتاب دیگه امتحان داره. در کل این که آره این هفته به هیچ کدومشون نرسیدم. فردا جمعه است، فردا میرم مثلا عکاسی‌ها حداقل میبینم یه چیزایی تو یوتیوب و آره بقیه‌شونم انشاءالله به امید خدا
میرسم و انجام میدم. The Nile is a river in Egypt. نمیدونم چرا دقیقا وقتی که توی بیزی ترین و پرمشغله ترین مراحل زندگیمم اینجوریم که بذار در کنار این 1000 تا کاری که دارم یه ویدیو هم درست کنم. شاید به خاطر اینکه این کار بهم یکم احساس کنترل میده، در حالی که کنترل هیچی دست من نیست و هیچ کنترلی رو زندگیم ندارم در حال حاضر. دارم فکر میکنم واسه این ویدیو میخوام چرت ترین تامنیل و چرت ترین تایتل ممکنه بذارم و ببینم که چه اتفاقی میفته. این قرار تامنیل ویدیو باشه.